به نام خدای مهربان سلام عرض می کنم. توی این ویدیو میخوام به سوال یکی از خانم‌های دنبال کننده کانال پاسخ بدم که سوالشون این بود که چطور تو چشم فرد یا افرادی عزیز بشیم و اونا دوستمون داشته باشن. و توی این ویدیو میخوام از نگاه حالا انرژتیک و ماورایی و حالا تجربیات خودم خدمتتون عرض بکنم که چطور میتونیم این اتفاق رو رقم بزنیم. اینکه چطور میتونیم وارد قلب یه نفر بشیم و واقعا براش عزیز بشیم بدون بازی روانی و ظاهرسازی که متاسفانه خیلی روزا تبلیغش میکنن و فکر میکنن که مثلا با این ادا اطفال آدم میتونه تو قلب و دل یه نفری جا باز بکنه، که اشتباهه و جواب نمیده واقعا. ببین، اگر واقعا میخوای که تو دل یه نفر جا باز بکنی یا عزیزش بشی، اول باید یه سری قانونها رو بدونی، یه سری واقعیت‌ها رو باهاش آشنا بشی. اولیش اینه که شما بایستی بدونی که رابطه انسان‌ها صرفاً یه پدیده فیزیکی نیستش. یعنی چی؟ یعنی پشت هر لبخندت، پشت هر نگاهت، پشت حتی حضورت در کنار اون آدم یه انرژی خاصی خوابیده، یه انرژی خاصی منتقل داره میشه به بقیه. متوجهی؟ تو وقتی که نیت میکنی که یک نفری رو جذب بکنی، حالا نیت پاک هم داری یعنی من اصلا خود ایشون هم خب خیلی تاکید کرد که من نیتم پاکه و واقعا هم علاقه دارم، دوست دارم حالا اون فرد یا اون افراد رو بتونم به خودم جذب بکنم. ببین، هر انسانی داره یک فرکانسیه، هر انسانی داره یک سری فرکانس هایی رو از خودش ساطع میکنه. قانون انرژی چیه؟ قانون انرژی اینه که فرکانس های مشابه و انرژی های مشابه همدیگر رو جذب میکنن. پس تو اگر میخوای اون آدم رو جذب بکنی، باید با اون آدم یه جورایی هم فرکانس باشی، هم انرژی باشی. حالا اینی که دارم من میگم خیلی کلیه و اگه بخوام حالا بازش بکنم شاید مثلا باید چندین ساعت در مورد صحبت بکنم که واقعا چه اتفاقاتی توی اورا یا اون حاله فرد میفته که باعث میشه که این جذب ها صورت بگیره، یا احساس میکنی یه نفری که میبینی احساس میکنی که چقدر دوست داری با اون آدم باشی. پس این قضیه خیلی مهمه. حالا تو وقتی مثلا به اون آدم نزدیک میشی، دارم میگم اون چیزی که حالا اکثر افراد براشون اتفاق میفته چیه؟ تو در کنار اینکه نیتت پاکه، درست نیتت پاکه ولی یه فرکانسی داری از فرکانس ناامنی. یعنی چی؟ یعنی تو دل ترس داری که نکنه مثلا اون از من خوشش نیاد، نکنه که منو تحویل نگیره، نکنه که از من مثلا با من نخواد ارتباطی داشته باشه، نکنه من مثلا براش جذاب نباشم، اصلا من دوست داشتنی هستم نیستم. در واقع داری یه فرکانس ناامنی، یه فرکانس وابستگی، یه فرکانس ببخشید واموندگی داری از خودت توضیح میکنی، داری نشرش میدی از خودت. خب و این فرکانس با فرکانس اون آدم در ارتباط با تو همخوانی نداره، چون اون آدم نسبت به تو این جنس احساسات و افکار رو نداره. متوجهی؟ اگر تو واقعا با عشق خالص، با یک احساس رهایی، یعنی که بگی من خدای خودم رو دارم، من نه وابسته این آدمم، نه نمیدونم اگر این آدم نباشه نمیدونم من بیچاره میشم، بدبخت میشم، نمیتونم زندگی کنم، همچین افکاری اگر نداشته باشی، با یک عشق خالص، با یک فرکانس بالا، با یک فرکانس خوب بری سمت اون آدم ناخودآگاه به سمتت کشیده میشه. این رمزشه واقعا. و نمیدونم حالا اینو کسی بهت گفته باشه یا نه، ولی واقعا اینه، از لحاظ انرژتیک اینه. واقعا تو آدمی رو میتونی جذب کنی که با یک فرکانس بالا و بدون وابستگی و با رهایی بری سمتش، نه اینکه تو دلت پر از نگرانی و قصه باشه و هزار تردید بعد بری سمت اون آدم با یه فرکانس درب و داغون. بخوای بری سمت اون آدم روح داره، اون آدم فرکانس داره، اون آدم خودش حس داره. ما فکر میکنیم همه چی مثلا فیزیکیه یا همه چی در واقع ظاهریه، در صورتی که اینجور نیست. اون آدم حس میکنه، اصلا حرم انرژی تو به چاکراهای اون برخورد میکنه و اون میفهمه که تو روحش در واقع کشش پیدا میکنه اصلا به تو، اگر که خوب باشه فرکانس تو، اگر که حال تو خوب باشه و واقعا اون رهایی در درون اتفاق افتاده باشه.
اگر که وابسته‌شون نباشی، اگر که تو ذهنت اونقدر به خداوند توکل داشته باشی که از تمام بنده هاش از لحاظ وابستگی بریده باشی، بگی خدای من کار من درست میکنه، خدای من نمیدونم بهترین همسر رو برای من میاره، خدای من رو از تنهایی نجات میده، یا هر مسئله دیگه که فکر میکنی، یا مثلا بهترین شغل رو برای من ایجاد میکنه، نمیدونم هر علتی که میخوای برای اون آدم عزیز بشی، وقتی این حس رو داشته باشی، اون توکل بالا رو داشته باشی، خداوندم کمکت میکنه، خداوند راه ها رو بهت نشون میده. و اگرم قرار باشه که اونها وسیله باشن برای تو، اون اتفاق میفته. چرا؟ چون تو نیت درست و پاکی داری، فرکانس خوبی هم داری، دنبال سوء استفاده نیستی از اونا، یا دنبال این که نمیدونم هر قیمتی شده نمیدونم توجه اونا رو جلب کنی نیستی. و دوم هم این که داری فرکانسی رو میفرستی که برای روح اونا آزار دهنده نیستی. خیلی مهمه، حواستو جمع کنی، مواردی که گفتم خیلی مهمه. فرکانسی نباید از خودت بفرستی که برای فرد مقابلت آزار دهنده باشه. خیلی از جوونا تو روابطشون چرا شکست میخورن؟ حالا ما فیلم ها رو کاری نداریم، ما عزیز فیلم ها رو ولش کن، فیلمه. تو واقعیت خیلی از افراد وقتی عاشق میشن شدیداً پس میخورن. چرا؟ به خاطر اینکه فرکانس بدبختی، واموندگی، وابستگی، بیچارگی، دربدری به اون فرد میدن، اصلا روح اون فرد آزرده میکنن وقتی میرن سمت اون آدم. و عشق واقعی این نیست. عشق واقعی این نیست. واقعیت عشق واقعی نیست، این وابستگیه. فرکانس عشق اصلا توش رهایی، از دل آزادی در میاد، از دل رهایی در میاد. شما وقتی عاشق کسی هستی میتونی به راحتی ببخشیش، میتونی رهاش کنی، میتونی اجازه بدی رشد کنه، میتونی اجازه بدی انتخاب کنه. چرا؟ چون از دل آزادیه. اما وقتی تو وابسته اون آدمی، وقتی تو بدبخت و بیچاره اون آدمی، تو نمیتونی اجازه بدی اون هر کاری، اون حتما باید کنار تو باشه، حتما باید به من توجه کنه، دائما میخوای ازش به توجه کنه، دائما میخوای نمیدونم نگاه کنه، حرف بزنه، فلان کنه. حتی وقتی که بهت توجه میکنه بازم حالت تو خوب نیست، چون میدونی که این مدت دیگه این توجه بهت نمیکنه. خیلی حس بدیه واقعا. و متاسفانه حالا تو فضای مجازی و حالا تو بین عوام این شده عشق، معنی عشق، در صورتی که اصلا عشقی نیست، در صورتی که اصلا این انرژی درستی نیست و نابود کننده است. و هر شخصی که دچار این انرژی بشه، دچار این حالات بشه، هی فرکانسش میاد پایین‌تر و پایین‌تر و پایین‌تر، چون از منبع فاصله گرفته. اون منبع اتصال خداوند باید باشه، اون منبع اتصال باید نور واقعی باشه، نه اون یه آدمی که حالا ممکن اصلا برای تو مفید باشه نباشه، حالا تو این چند صباح دنیا تو اون انتخاب بکنی نکنی اصلا مهم نیست. ذهن تو خیلی بالاتر ببر. تو یک روحی، تو یک پوست و سخون نیستی که حالا یه 60 70 سال 80 سال تو این دنیا هستی و بعد تمام میشه میره. تو یک روحی، باید یک انسانی در کنار تو قرار بگیری که هم فرکانس روح تو باشه و روحت رو تغذیه بکنه، نه اینکه سوهان روحت باشه، نه اینکه روح تو انقدر خودت رو، یعنی ذهن و روانت، روحت رو انقدر بخواد کوچیک بکنه که بخواد وابسته اون آدم بشی، بخوای اسیر اون آدم بشی. نه، اسارت با عشق فرق میکنه. تو اگر وابسته اون آدم بشی، داری آزادی اون آدم هم میگیری، داری اون آدم رو هم زندانی میکنی و روح اون آدم همچین چیزی رو به هیچ عنوان نمیپذیره. اینو باور کن. روح اون آدم، اسارتی که تو داری به اون احساساتت که حالا مثلا بهش میگی عشق، من نمیدونم عاشقی، اون اسارت رو نمیپذیره. آدما بخوام بگم، حالا واضح‌تر میخوام بگم، آدما بیشتر از این که جذب حرفای همدیگه بشن، جذب انرژی های همدیگه میشن. متوجهی؟ حالا کاری ندارم تو سنین خیلی پایین‌تر حالا شاید بگه انقدر فوران و غلیانات هورمون ها و تمایلات حالا جنسی و مسائل دیگه باشه که اصلا طرف اصلا توی فازا نباشه، ولی یه خورده که حالا یه ثباتی پیدا میکنی، یه آرامشی پیدا میکنی، یه شخصیتی پیدا میکنی، میفهمی که واقعا آدما بیشتر جذب انرژی هم دیگه میشن. تو حرفای آدم، تو حتی ممکنه قربون صدقه آدم بری، ولی اون آدم تو درونت اون فرکانس شک، اون فرکانس استرام، اون فرکانس نگرانی رو دریافت میکنه، حسش میکنه. حالا اون آدم اگر مثلا فرکانس بالا باشه یا مثلا مدیوم باشه، اینا که اصلا نمیخواد ببینتت، میفهمه چه خبر. ولی اگر که تو با یه نیت خالص، با یک عشق واقعی، با
یک فرکانس بدون شک، بدون نگرانی، بدون اضطراب باشی. حتی وقتی خجالتی هم هستی، اصلا نه باش حرف میزنی، نه خجالتی هم هستی، کاری هم باش نداری، اما درونت واقعا یک عشق واقعی داری نسبت بهش، روحش کشش پیدا میکنه به سمت تو، اصلا ناخودآگاه جذب تو میشه. این واقعا رمز بزرگشه. حالا بریم یه سری تمرینات بهت بگم که خوبه و خیلی کمکت میکنه. به نظر من یه مدیتیشنی بکن. خب اسم این مدیتیشن اصلا بذار مدیتیشن نیت پاک. خب چون میدونم اکثرا اصل مشکلشون تو این زمین است. چه کار کن؟ چشماتو ببند، چند تا نفس عمیق بکش، به یه آرامش خوبی برسی. بعد تصور کن که اون فرد مقابل تو قرار داره و داره تو رو نگاه میکنه، رو به رو نشسته و بدونی که صحبتی بخوای بکنی با اون فرد تو دلت، خب تو دلت اینجور میگی که میخوای در واقع میخوای چیکار کنی؟ میخوای نیت پاکتو بگی خدایا من این آدمو، حالا داری با اون آدم مثلا تو چشم تو ذهنت داری تصور میکنی آدم جلو نشسته، بگی خدایا من این آدم رو با نیت پاک و صادقانه عشق بهش میورزم، دوستش دارم و اینو هی تو دل خودت تکرار میکنی و واقعا هم یه عشق واقعی بفرسته، نه یه عشق الکی. این تمرین خیلی قدرتمنده و حالا اون روح اون آدم یه سری چیزا رو حس میکنه و دریافت میکنه. پس رو به رو حس میکنی که رو به روته، چشماتو میبندی و اینی که بهت گفتم رو تو دلت تکرار میکنی که خدایا من این شخص رو صادقانه و عاشقانه دوست دارم و دوست دارم هم که اینو رو بدونه. حالا اینو تو دل خودت هم بگو. این تمرین خیلی قدرتمنده. تمرین بعدی که خب خیلی خوبه، البته خب میگم شاید فقط این بحث اینش نباشه ولی پاکسازی حالت خیلی اثر داره. خب ببین همه افراد برای خودشون حاله دارن دیگه، گفتم دیگه بهت دیگه. حالا اون کسایی که چشم سومشون باز حالای افراد میبینن ولی اکثرا نمیبینن، ولی روحشون حس میکنه، چاکراهاشون حس میکنه. خب تو وقتی حالت درست باشه ناخودآگاه 50% جلویی، اصلا نمیخواد زوری بزنی کاری بکنی. وقتی حالت درست باشه افراد بهت کشش دارن، افراد بهت محبت پیدا میکنن. حالا مگر اینکه دیگه خودت نخوای بیان سمتت، ولی اوکی، یعنی وارد جمعی میشی متوجه میشی که اون کشش هست، یعنی کشش انرژتیک. حالا کاری ندارم بعضی حالا مثلا دنبال چیز دیگه ولی اونو حس میکنی. پس پاکسازی حالت مهمه، اینکه رو چاکرات پاکسازی کنی، اینکه مدیتیشن داشته باشی، اینکه مثلا یه سری خیلی معروفه دوش آب نمک برای پاکسازی حاله خیلی خوبه، دوش آب نمک مثلا بگیری یا آب زیاد بخوری که انرژی منفی رو آب از بدن دور میکنه. اینا باعث میشه که حالت بهتر بشه و یه حاله پاکتر، یه جذب بهتری هم برای افراد دیگه داره. ذکری که میتونی بگی تو این زمینم کمکت میکنه ذکر یا ودوده. خب در مورد ذکر یا ودود یه تحقیقی بکن متوجه میشی. ذکر یا ودود رو به شرطی که واقعا قلبی بگی یا نه اینکه زبونی، واقعا یه حس اتصال خوبی به خداوند داشته باشی و ذکر یا ودود رو بگی، اتصال قلبی. این حس رو در خود ایجاد کن، اینا هم خیلی کمکت میکنه. کلا ذکر گفتن تنظیم ارتعاشات درونی با انرژی های الهی، فرکانس های الهیه. ببین مثلا ذکر یا ودود فرکانس عشق الهیه، خب خیلی تنظیم میکنه تو این زمینه. میگم البته واقعا باید با نیت خوب بگی، یعنی باید نیت داشته باشی، حس داشته باشی، نه اینکه مثلا تو دیوار هیتون مثلا. یا مثلا ذکر یا جمیل برای زیبایی درون، زیبایی بیرون، اینا اثر داره، فرکانس داره، قدرت داره. یه مدت اگه تستش کنی متوجه میشی. یا ذکر یا لطیف. ذکر یا لطیف هم برای فکر میکنم آره نرمی، ملایمت، یک انرژی نرم و ملایم و لطیفی داره. آره و این هم خیلی کمک میکنه که حالا بعد از اون مدیتیشنی که گفتم اینا رو هر کدوم مثلا روزی 100 بار بگی، اینا هم خیلی اثر داره و کمکت میکنه. کلا تو وقتی که بخوای که اون
انرژی عشقتو بفرستی، اون نور عشقتو بفرستی، باید یه ذره کانالات هم باز باشه. خب یعنی باید روی چاکرای قلبت هم کار کرده باشی. نمیشه آدم سنگدل و یه آدم بی‌رحم و بی احساس اینا یهو مثلا میتونه انرژی عشق خالص بفرسته. واقعا خب سخته، باید اون کانال باز باشه. یه مقداری هم روی چاکرای قلبت کار کن در اولویت. اگر این برات مهمه بیشتر به چاکرای قلبت برس، اون مدیتیشن چاکرای قلب رو انجام بده. تصور کن یه نور سبز اینجا داره میچرخه و پاکسازیش کن، در مورد چاکرای قلب تحقیق کن، اینم خیلی مهمه. و مجموع اینها کمکت میکنه که انشالله بتونی به هدفت برسی. ولی بازم قطعیت نداره، چون اون آدم شیء نیست، اون آدم خودش انسانه، روح داره، فرکانس داره، جذب داره و بایستی یک سری هماهنگی ها واقعا بین تو و اون باشه، نه اینکه تو فکر میکنی حالا هست، ممکنه در واقعیت نباشه. و بسپار به خداوند و به هیچی هم نچسب، وابسته هم نشو. اینجوری زندگیت هم تحت تاثیر قرار نمیگیره و همواره بهتر و بهتر میشه انشالله. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی به 100 دفتر نشاید گفت، بس فل حال مشتاقی. انشالله در پناه خداوند نور و صفا و عشق باشی همیشه همتون انشالله. و التماس دعا دارم. فعلا خدا نگهدارتون.